مردی در کنار چاه زن زیبایی دید. از او پرسید زیرکی زنان به چیست؟ زن داد و فریاد کرد و مردم را فرا خواند. مرد که بسیار وحشت کرده بود پرسید چرا چنین میکنی؟ من که قصد اذیت کردن شما را نداشتم. دیدم خانم محترم و زیبایی هستید. خواستم از شما سوالی بپرسم. در این هنگام تا قبل از اینکه مردم برسند زن سطل آبی از چاه بیرون کشید و آن را بر سر خود ریخت. مرد با تعجب پرسید چرا چنین کاری کردی؟ زن خطاب به مردمی که برای کمک آمده بودند گفت ای مردم، من در چاه افتاده بودم و این مرد مرا نجات داد. مردم از آن مرد تشکر کرده و متفرق شدند. در این هنگام زن خطاب به مرد کرد این است زیرکی زنان. اگر اذیتشان کنی تو را به کام مرد میکشند و اگر احترامشان کنی خوشبختت میکنند.